بله یه مسئله هست و اون این است که ائمه چجوری نماز میخوندن. مالک یوم الدین میگفتن، یا مفتوحه شکی نیست، یا مالک یوم الدین. عرب الان فتحه‌ای که بعدش واوه اماله به ضمش میکنن. من خودم دیدم مرجع تقلید نماز میخوند مالکی یوم الدین، اصلا با ضمه میخوند، مرجع تقلیدم بود. عربا من یک دونه عرب امروز پیدا نمی‌کنید بگه مالک یوم الدین، فتحه را اینجور باز بکنه. یا یه عرب پیدا نمی‌کنید بگه اللهم صل علی محمد و آل محمد، میگه و آلی محمد، اماله به یا میده. وقت آیا لازمه اونجوری که یعنی اگر مسلم شد که ائمه علیهم السلام مالک یوم الدین میخوندن، چون حالا عربا اینجور میخونن به خاطر اصل عدم نقل، نه استصحاب قهقرا، نه استصحاب قهقری، به خاطر اصل عدم نقل میگیم زمان ائمه خود ائمه همینجور میخوندن. اگه جوری دیگه میخوندن و بعد عوض شده این نقل لوکان لبانه، پس از عدم نقله.